فعل اول befehlen دستور دادن. Ich befehle dir. بهت دستور میدم. Ich befehle dir. من بهت دستور میدم. beißen نیش زدن. Ich beiße dich. من گازت میگیرم. Ich beiße dich. من گازت میگیرم. یا میتونیم بگیم der Hund beißt ihn. یعنی سگ اون رو گاز میگیره. وقتی که جمله ساده ich beiße dich رو توی ذهنتون داشته باشید میدونید که با آکوزاتیو میاد و میتونید جملات حالت سوم شخص یا پیچیده تر رو بسازید. Ich habe mich auf die Zunge, auf die Lippen gebissen. یعنی من زبونم رو گاز گرفتم. لبم رو گاز گرفتم. Auf die Zunge. Auf etwas beißen. وقتی که دندون رو فرو میکنیم توی یه چیزی اون دیگه میشه in. Ich beiße in ein Brot. پلوس اکوزاتیو چون حرکتی هست. نقطه آ میره نقطه ب. Ich beiße in ein Brot. Die Schlange beißt in den Fuß. مار پاشنه پا یا پا رو گاز میگیره. نیش میزنه ما میگیم توی فارسی. و اینجا معنی نیش زدن هم داره چون برای زنبور هم میگن beißen. شتشن هم میگن ولی beißen هم میگن. Die Schlange beißt in den Fuß. دوستان عزیز اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما ویدیو رو لایک کنید چون لایک های شما باعث میشه که این ویدیو به افراد دیگه هم پیشنهاد بشه. بریم سراغ واقعی درس. Binden. Ich binde. Ich binde dich. Ich binde dich an die Säule. من تو را به ستون میبندم. An etwas binden. Etwas an etwas binden. Ich binde dich an die Säule. Empfehlen توصیه کردن. Ich empfehle dir. Ich empfehle dir einen Sänger. من به تو یک خواننده را توصیه می کنم. عین فارسیه. Ich empfehle dir einen Sänger. حالا یه حالت پیچیده تر داریم. میگیم Ich empfehle dich meinem Chef. یعنی من تو رو به رئیسم توصیه میکنم. یعنی میگم حالت بگیم سفارش تو میکنم. یه کم پیچیده تر هست برای دوستانی که حالا یه کمی دوست دارن چیزای پیچیده تر هم بدونن. ولی قاعده اصلی Ich empfehle dir einen Sänger. من به تو کسی رو توصیه میکنم. مثال بسیار پرکاربرد. Können Sie mir einen guten Arzt empfehlen? Können Sie mir einen guten Arzt empfehlen? میتونید به من یک دکتر خوب معرفی کنید؟ Erschrecken. ترساندن. Ich erschrecke dich. من تو رو میترسونم. Ich erschrecke dich mit meinem Schreien. من تو رو با جیغم میترسونم. Mit etwas jemanden erschrecken. با چیزی کسی رو ترسوندن. Ich erschrecke dich mit meinem Schreien. Ich erschrecke mich vor großen Hunden. من از سگای بزرگ میترسم. Ich erschrecke mich vor großen Hunden. پرپوزیشنمون for هست. یه حالت پیچیده تر داریم. Ich war über sein schlechtes Aussehen sehr erschrocken. من از ظاهر ترسناک اون خیلی ترسیدم. über etwas میتونیم شما بگیم و یا بگیم for. هر دو حالت رو داریم ولی باید بدونیم کدومش رو میگیم. یک کمی یاد گرفتنی هست. همیشگی نیست. ولی مثلا الان یاد گرفتیم for حیوانات میشه
و über یک ظاهر میشه برای erschrecken. Der laute Knall hat mich erschreckt. صدای مهیب منو ترسوند. fliehen فرار کردن. Ich fliehe vor dir. یادتون باشه از چیزی فرار کردن میشه vor و از جایی فرار کردن میشه aus. مثلا ich fliehe vor dir از تو، vor den Feinden از دشمنان، vor dem Unwetter از تغییرات اقلیمی فرار میکنم. از جایی مثل زندان er floh aus dem Gefängnis او از زندان فرار کرد. fließen جاری شدن. از نقطه A یک چیز مایع یا یک حالا میگیم توضیح میدیم به نقطه B میره. Wasser fließt nach Süden ins Meer. Etwas fließt von etwas nach etwas ins etwas. حالا این etwas که حالا شده ins Meer چون حالت آکوزاتیو میشه. Wasser fließt nach Süden ins Meer. حالا چه چیزای دیگه جاری میشن؟ فلوس رودخانه، لاوا گدازه آتش فشانی، شتورم سیل، بخ جویبار، شتروم برق، اینفورماسیون، اینا همه فلیسن میکنن، جاری میشن. هر چیزی که مایع باشه از نقطه A به نقطه B بریزه میگن جاری شده. عین فارسی است، مهم اینه که بدونید nach etwas in etwas. اوکی، من این جملات رو میذارم توی بخش توضیحات همین ویدیو و میتونید اونجا هم بخونید و یاد بگیرید. یادتون باشه حتما ویدیو رو لایک کنید، حتما به دوستان دیگه‌تون معرفی کنید، چون لایک ها و معرفی های شما بهترین حمایت از درس های ماست. تا فردا شب، بدرود.